بسم الله الرحمن الرحیم. قسمت دوم مراحل چونه‌گیری رشته آش خانگی. اینا رو که می‌بینید در حال چونه کردن یک نواخت چونه هاست که باید یکی 2-3 ساعت چونه ها باید استراحت کنه تا خوب ورز بیاد، تا بتونه رشته آش مناسب به دست بیاد. این رشته ها که داره میبینید چونه میشه، الان که چونه میشه تا فردا 3-4 ساعت تا فردا صبح ساعت 9 اینا باید روش پوشیده بشه تا خوب خمیر ور بیاد. بعد از ور آمدن خمیر اینها برای خط تولید رشته آش انتقال پیدا میکنه. با تشکر از شما بینندگان عزیز. اونقدر جدید بزرگواره رفتار میکنی که کم کم داشتی یادم میرفت وقتی خوابه چه تصادفش بخش نیست. البته باشه بودید بچه ها خوابش بود. بچه داری؟ داده پسر داره یکم از میگذارد. شاید نمی‌شناسمشون. اونا واسه هم توی هر اتاق همیزون احساس. توی ترجمه گروه نگاه هست. باهاشون نرفتی؟ باید ایجاد میکرد همش بین اونجا آرزو رو دست افراد باشه. معمولا 3 بار در حالا اینجایی. باید به بینندگان عزیز عرض کنم که رشته های این کسی که باید رشته باید تمام مراحل نظافت، بهداشتی، قوانین بهداشتی رعایت کنه تا آسیبی به جامعه نخوره. ممنون از لطف شما. تا آخرین مرحله ما در خدمت شما بینندگان عزیز هستیم. خدا نگهدار تا دیدار بعد.